کاشت شمشادهای پایدار بلند. ببینید دوستان، خیلی وقتا عزیزانی که طراحی میکنند فلان میکنند خیلی خرج اضافه بعضی وقتا رو دستی مالکا میذارن. یه کود پوسیده شما داشته باشی، قاطی خاکت کنی به نسبت 3:1، هیومی که هومیران داشته باشی با گوگرد، حالا گوگرد میکرونیزا باشه یا گوگرد گرانول فرقی نمیکنه، اینا رو شما داشته باشی میتونی خاکت رو به راحتی اصلاح کنی. این که پوست برنج بهش بزنی یا کوکوپیتا، لالاپیتا، پوتوپیتا، نمیدونم اینا که همش پشت سرش پیت داره، انواع باکتریا رو بیای بهش اضافه کنی یا خرج اضافه میکنی. خاک برگ اگه برگش ریز باشه خوبه، اگه برگش درشت باشه یا ساق داشته باشه مثل برگ گردو توش باشه اصلا فقط باعثی قارچی شدنش میشه.